بسم الله الرحمن الرحیم. درس هشتم شما از MS ویندوزی ده شما باشه شاگرد عزیز و درس را که شما میخوانین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر میخوانین و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی و شماره تلفن هم 0799 7403 19. اگر در فیسبوک هم ما را دنبال کردین به اسم امان الله بلخی. خب شاگرد عزیز، امروز ما و شما که درس را که مورد مطالعه قرار میدیم او عبارت است از چی؟ از پرسونالایز. پرسونالایزیشن از چی است؟ از پرسونالایزیشن. پرسونالایزیشن به معنای چی؟ به معنای شخصی سازی. امروز ما و شما میایم چیکار میکنیم؟ بالای سیتینگ کلیک میکنیم. زمانی که سیتینگ برای ما و شما باز شد بالای پرسونالایزیشن کلیک میکنیم. در نخست سعی کنیم که پرسونالایزیشن در نخست ما و شما بک‌گراند داریم. اگر هر آن بک‌گراند را که ما از این قسمت انتخاب کنیم، سعی کنیم در این قسمت چیکار میشه؟ برای ما انتخاب میشه. و ما گفتم که نه اینمی بک‌گراند ما انتخاب کنیم، سعی کنیم که اینمی بک‌گراند برای ما انتخاب شد. و چه قسم شما میخواین که در صفحه شما انتخاب شود؟ ما گفتم اینمی بک‌گراند ما میخوایم در صفحه ما انتخاب شود، اما چه قسم؟ اما فیل باشه، فیت باشه، استرچ باشه، تایل باشه، تایل به معنای کاشی، سنتر باشه. ما گفتم اینمی سنتر باشه. سعی کنین حالی اینه حالت سنتر رو به خود گرفته. ما گفتم که مثلا نه استریچ باشه. سعی کنین استریچ به حالت استریچ به خود گرفته. و دیگه تایل و فیت روی گپا اسپند باشه. سعی کنین حالت اسپند رو به خود گرفته. میتونیم که از براوز بتونیم که از یک عکس دلخواه خود رو چیکار کنین؟ از این قسمت، مثلا از قسمت درایو دی از فوتو چیکار کنین؟ از اینجا یک عکس را که مورد پسند شما باشد یعنی میره بیارین، باز چیکار کنین؟ در صفحه خود انتخاب کنین. و این بهتر است که شما چی بگیرین؟ یعنی از اینجا فیت بگیرین یا فیت بگیرین. باز می برای شما فیت میه. و دیگر کالر سعی کنین که شما در بک‌گراند بین بالای سر کالر سعی کنین که چوز ا کالر. گفته که در نخست چیکار کن؟ یک کالر انتخاب کن. گفته که automatically pick an accent color from my background. سعی کنین در نخست هر کالر را که شما اینمی قسمت انتخاب کنین، زمانی که بالای استارت منو کلیک کنین اونمون رنگ را به خود میگیره. سعی کنین اینمی قسمت هر کالر را که شما انتخاب کنین اونمون قسمت چیکار میشه؟ اونمون رنگ به خود میگیره. ما گفتیم اینمی سعی کنین اینمی قسمت به خود زمون رنگ گرفت. و این را که شما انتخاب کنین این اتوماتیکلی چیکار میشه؟ اونمون کسا اتوماتیکلی امو رنگ ها چیکار میشه؟ برای شما تبدیل میشه. گفته شو کالر آن استارت یا اکشن. این سعی کنین چیکار کنه؟ زمانی که این را انتخاب کنین سعی کنین که اینمی محوطه تمام چیکار شد؟ از اینمی رنگ به خود گرفت و هر آن رنگی که شما انتخاب کرده باشین. و دیگه اگر شما بین این قسمت رندم باز کنین اینمی قسمت از اینمی رنگ انتخاب شده. Make start taskbar and action center transparent. یک حالت ترانسپرنت رو به خود میگیره. سعی کنین یک حالت ترانسپرنت. های کانتنت سیتینگ یک اناک هست، مثلا چه قسم تکست باشه، هایپرلینک باشه دیگه. و کلوز کپشن ما شما چیکار میکنیم؟ مثل پرسونالایز. پس میایم بالای چی؟ لاک اسکرین. سعی کنیم که در لاک اسکرین در لاک اسکرین همراه ما هست ویندوز اسپوتلایت است و ما گفتم که نه امی پیکچر باشه.
اگر خواستم پیکچر انزمی قسمت، اگر ما یک پیکچر انتخاب کنم، حالا سعی کنین ما کامپیوتر خود را یک بار چکار کنم، لوگ آف کنم، سعی کنین انمی پیکچر آمد. حالا ما باید چکار کنم، اول باید پسورد خود را بزنم، پسورد خود را چکار کنم، ما باید پسورد خود را بزنم تا کامپیوترم دوباره لاگین شود. و خواستم انمی پیکچر باشه، ما گفتم که یا ای پیکچر باشه، ما گفتم که بهتر است که چی باشه، انمی ویندوز اسپوتلایت باشه. ای کسته مربوط خودی ویندوز اسپوتلایت میشه. اگر سلاید شو بود، سلاید شو سعی کنین که گفته که add a folder، گفته شما یک فولدر را اد کنین که ادامو قسمت تمام چی باشه، تمام عکسای شما باشه. ما چیکار کنم، اومد مثل درایو دی گفتم که ما در داخل نظامی فوتو انمی را گفتم که choose this folder، گفتم ما انمی فولدر انتخاب کردم اما عکسایش انمی است، خواستم از اینجا ریموو کنم یا نه، ایران به صورت پیکچر گرفتم. و دوباره از این قسمت میایم در کجا، در درایو دی و می فوتو را انتخاب کنم. میتونم که طبق دلخواه خود انمی فوتوها رو چکار کنم، انتخاب کنم که کدام باشه. من گفتم انمی فوتو باشه. سعی کنین اما مستقیما برای شما حد شد. و سعی کنین که گفته که choose app to show details، خواه گفته که choose app to show quick، سعی کنین در این قسمت چیکار میکنه، ساعت ها رو برای شما نشان میده، میسیج ها، فون، گیت آفیس. من گفتم که کلندر رو به من نشان بده. در این قسمت گفتم که این رو به من نشان بده. یک بار ما کامپیوتر خود رو چیکار میکنم، لوگ آف میکنم، خواه نامده. و زمانی میایه که شما چیکار کنیم، ما باید یک بار پسورد خود رو بزنم. خواه این زمانی برای شما باز کار میکنه که شما کامپیوتر خود چیکار کنید، یک بار ریستارت کنید. گفته که شو ویندوز بک‌گراند پیکچر آن ده. خواه این کسی دمو چی است، در اسکرین شما است. پس چیکار کنید، این رو بیاین بالای لاک اسکرین، این رو هم پایین کش کنید. اسکرین تایم اوت سیتینگ است، اسکرین خواه اینا کسی در سای دیگر ما است که اینا رو باید ما شما مفصل از اینجا بخوانیم یا سعی کنیم که در خود میخوانیم. امروز خیر است. اسکرین سرور سعی کنین اینجا در کل من نان انتخاب کنم. اگر ترجی انتخاب کنم سعی کنین امو ویندوزی 10 میاد. اگر مثلا مازی انتخاب کنم سعی کنین یک قسم که کامپیوتر خود ما پریویو کنم سعی کنین اون زمان قسمت چیکار میشه بالای اسکرین و یک قسم پخانه ها میاد و از این قسمت من گفتم که فوتو باشه و رایبونز باشه هر چی که بود. باز اون زمان قسمت من گفتم پریویو، باز اون حالت پریویو رو به خود میگیره. خود دیم ما شما ادوانسید ساوند اینا در سایه دیگه است. چنج نرم ما شما خواندیم. ماوس پوینتر هم یک درس دیگه است. خب درس ما دیگه امروز اینجا به پایان میرسه. باز برنامه بعدی رو دیگه سر از هفته دیگر بخیر شروع میکنم. شکر عزیز.